سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز با یه بسته پودر ژله یکی از خوشمزه ترین و نرم ترین کیک های ساده ای رو که تا به حال درست کردم رو پختم. مراحل آماده سازیش بیشتر از 5 دقیقه طول نمیکشه و خیلی سریع و آسون آماده میشه. از طعم و مزه‌ش هم نگم براتون که عطر و بوی فوق‌العاده‌ای داره. بافتش هم که میبینید بسیار نرم و پنبه‌ایه. برای درست کردن این کیک فوق‌العاده خوشمزه ابتدا یک بسته پودر ژله رو که من از پودر ژله طالبی استفاده میکنم داخل ظرفی میریزم و بعد 1 لیوان آب جوش بهش اضافه میکنم. شما میتونید از هر پودر ژله‌ای که رنگ و طعمش رو دوست دارید استفاده کنید. من از طالبی استفاده کردم. کمی هم میزنم تا ذرات ژلاتین حل شه و برای اینکه ژلمون کاملا صاف و یک دست و شفاف شه اون رو روی بخار کتری قرارش میدم. حالا 4 عدد تخم مرغ رو داخل ظرفی میریزم و 130 گرم شکر معادل 2/3 پیمانه بهش اضافه میکنم. نصف قاشق چایخوری وانیل میریزم. حالا با همزن برقی شروع به هم زدن میکنم تا مخلوط تخم مرغ و شکر کرمی رنگ و کشدار بشه. وقتی که مخلوطمون به این رنگ و به این حالت رسید 1 پیمانه روغن مایع معادل 220 گرم رو بهش اضافه میکنم و ژلمون رو که همونطور که میبینید کاملا شفاف شده و ذرات ژلاتینش حل شده. ژلمون رو هم اضافه میکنم. مجدداً با همزن برقی در حد مخلوط شدن هم میزنم. همزن رو خاموش میکنم و کنار میذارم. به 370 گرم آرد معادل 2.5 پیمانه احتیاج داریم. من مقداری از آرد رو به همراه 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر داخل الک میریزم و الک میکنم. کمی هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کیکمون مخلوط شه. دوستان برای دیدن و آموزش انواع کیک های ساده خونگی که خیلی سریع و آسون آماده میشن لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و عضو کانال شید. حالا بقیه آرد رو هم الک میکنم و به مواد کیکمون اضافه میکنم. خوب هم میزنم تا آرد کاملا با مواد کیکمون مخلوط و ترکیب شه و گلوله از آرد داخل مواد کیکمون باقی نمونه. وقتی که مواد کیکمون به این حالت کاملا صاف و یک دست شد اون رو داخل قالب میریزم. من برای این کیک از قالب به قطر 22 سانت استفاده میکنم. کف و دیواره های قالب رو کاغذ روغنی گذاشتم. حالا مواد کیکمون رو داخل قالب میریزم. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 45 تا 50 دقیقه قرار میدم تا کیکمون بپزه. بعد از این زمان کیک خوش رنگ و خوش عطر و خوش بافت ما آماده شده. کاغذها رو از کیک جدا میکنم و بعد روی کیک رو مقداری عسل میزنم و با پودر پسته تزیینش میکنم. شما میتونید این کیک رو به سلیقه خودتون هر جوری که دوست دارید تزیینش کنید.
پیشنهاد میکنم این کیک فوق‌العاده خوشمزه رو درست کنید. توی عصر این روزای بهاری در کنار یه فنجان چای یا قهوه در کنار دوستان از خوردنش لذت ببرید. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید.